والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. وزن و سنجش اعمال در آن روز حق است، پس کسانی که وزن اعمالشان سنگین است آنانند که رستگارند. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. و کسانی که وزنه اعمالشان سبک است آنان کسانی هستند که به خاطر انکار و ستمی که نسبت به آیات ما می کردند به خیش زیان رساندند. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون.